با ادامه سردی‌های زمستان شکایت ساکنان هم از کمبود برق در کشور زیاد شده است. مردم میگن که حتی همون رژه 10 ساعته تعیین کرده مقامات هم رعایت نمی شود. ما اینجا به ناحیه رودکی آمدیم تا از مردم بپرسیم که شبانه روز چند ساعت برق میگیرند و کمبود نیروی برق به زندگیشان چی تاثیر رسانده است. وقت هست که یک میکشن برای استروکه باشه برای چی باشه که نمیدونم. چند ساعت قطع مینه چند ساعت؟ یکی وقت ساعت 8 تا ساعت 6 بیگونی است، یکی وقت تا ساعت 8 شب است، یکی وقت مقصد 2 ساعت میکشن یا ساعت میکشن میتین. لیکن همه وقت نیست که همه وقت در میگیرم مثلا با مقصد همه وقت نمیکشن که مثلا ایتاج اگر هم ایرا بکشن مردم در ایتاج چه زندگی میکنن. دورم چند روزه اینه یک هفته نکشتن. این خمیتی هم باید خمیکشن باید خمیتی هم میکشن نمیدونم چی باید. ما هم نمیدونیم میگن همین دومای نوا ما هم نمیدونم چی بیشتر نمیدونم. همین دومای نوا میگه که سوخته استیان قوت سویتون میرسه برای همون. وقت برق نیست زندگی چه خیلی است؟ شرایط وضعی نه ولی همه ده یا مدنی همه ده. خدم وقت برق وای میشه قطع میشه. میکشن بخدا 4 ساعت 5 ساعتی میکشن با گیرم میگم همین شما یخ کردم سوید نبود بخدا خونه سکسی در زندگی میکنم یخ کردم باور که بچه جون خونه خوردم گودکام نبیرم خونه خورد دخترم گریه کرد که گودکی معده نباشه گریه کرد خونه خورده گفتن خیلی گوارش کردیم دیگه یک 4 روز 5 روز میشه همه جا خواه برش نغزه سوزه همین بگه همین شب تو سهره با شما کدام ناحیه میشید؟ ما ناحیه لخش میشیم. جرگتول. در جرگتول چه خیلی است مثلا؟ جرگتول هم نغزه سوزه. چند ساعت برق میتیاد؟ 4 ساعت بگه میتیاد با روزای شنبه یک شنبه شب تو روز تو سهره میتیاد همین طرح هست نه. همین وقت برق نیست در زمستان زندگی چه خیلی میگذره؟ دیگه مشکلی است؟ سوزه نغزه ما میندور همین جناب همه کارو کردوره که حاضر رفته ساعت ما روزی ساعت 5 گیرون میکنه 8 میکشه. وقتی برق نیست زندگی چه خیلی خودت میدونی زندگی چه خیلی بچه همیشه شرایط نباشه چه خیلی زندگی میکنی همین سوید نباشه چه خیلی زندگی میکنی نه که خدا را شکر هم خیلی که همین چی هستی پیشکست علاوه میکنیم خیلی زندگی رو پیش میبریم. اینجا تقسیم شده 3 جدا سنتر گفتن جوبا انیسودا دیگر میتن جایی که ما زندگی میکنیم کمونیسم وحشه دیگر این نمیدونم سببش چیه سالانه پولی برق جمع میکنن برای اویلای قشلاقی دهودا مخدومان که مهاجر اومدگی ای گویم ای گرمانی اومدگی ای پولشا اومده و سوئد نداره 5-6 هزار تومان مبلغ بعد سوئد میگیریم هزوم میگیریم این خانوی چپا کدگی من خودم خرید کدگی اینجا هزوم میگیریم چیزا گرفتنی برق آبم نداریم آب هم ممکن چوچی کنن در وضعیت پس زندگی کردیم. همین وقت برق نیست زندگی چه خیلی مشکل میشه. زندگی نه گودکا اکثریتش بنلیسه در گرده در تگو چشم خمیدگی من نمیدونم چی گپ خودش اساسی گودکا با خیر ما یا چیکار میکنیم ساعت 3 شام گودک در گواره خوبه ما خودم این وضعیت همین ندیده استم. ما چی در دهات زندگی میکرده که خط چی برق در کورای خاک چه کنیم و جمع خیلی کور چی داره کمچین. درخواستون خواهشتون چی است از اداره برق؟ خاک تیزتر همه چیزا رو سوز شود و ایشون رو سوز میشد نصیب ناز میشد خواهش همین که خیلی عزیزی میشه وقت 3 شب خلق عذاب نکشن آخی همه بیمار دارن چه اینوالید دارن 3 شب همین خدار